امروز میخوام 10 تا ترفند رو بهتون یاد بدم تا بتونید هر چیزی رو سریعتر یاد بگیرید. 1. ساندویچ خواب. تصور کنید که یه ارائه مهم دارید و فقط یه روز برای آماده شدنش زمان دارید. خب چجوری در این زمان کم این حجم از اطلاعات رو یاد میگیرید؟ بیشتر افراد پشت سر هم مطالعه و نوت برداری میکنن. کل شب و بیدار میمونن و ساعت‌ها هم مطالعه میکنن. اما با وجود همه اینا بازم نصف مطالب رو فراموش میکنن. یعنی بیشتر چیزایی که تو مغزشون تلمبار کرده بودن رو اصلا یادشون نمیاد. چرا؟ چون این مطالب جایی تو حافظه بلند مدت پیدا نکردن. شما میتونید اطلاعات بیشماری رو به مغزتون وارد بکنید، اما مغز درصد کمی از اونها رو حفظ میکنه، چون شما به زمان برای ذخیره اطلاعات تو مغزتون نیاز دارید و مشکل مطالعه شبانه همینه. به مغزتون زمان کافی برای رمزگذاری مواردی که باید به یاد بیارید داده نمیشه. به همین دلیله که دانشمندا به جای مطالعه طولانی ساندویچ خواب رو پیشنهاد میدن. شما باید مطالعه بکنید، بخوابید و باز دوباره مطالعه کنید. ساندویچ مغز یک راه عالی برای یادگیری سریعه، چون خواب کمک میکنه اطلاعات بیشتری رو حفظ کنید. در حقیقت ذخیره‌سازی مطالب در حافظه یکی از مهمترین کاربردهای یک خواب شبانه خوبه. وقتی که شما به خواب میرید، ضمیر ناخودآگاه شما فعال و در حال ذخیره اطلاعات در حافظه بلند مدته. اما وقتی کل شب رو بیدار میمونید، مانع یادگیری و حفظ اطلاعات میشید و در کل به عملکرد مغزتون صدمه میزنید. خستگی مغز رو کند و ناکارآمد میکنه. پس تا 4 صبح بیدار نمونید. اگه زمان کمی برای یادگیری دارید، چند ساعت مطالعه کنید. یه خواب خوب داشته باشید و دوباره صبح از جایی که مونده شروع کنید. 2. تسلط از طریق تغییر. تا حالا چیزی در مورد توهم استادی شنیدین؟ این یه تله در هنگام یادگیری چیزای جدیده. شما چند ساعت مطالعه میکنید و بعد از یادگیری چند ترفند با خودتون فکر میکنید که به حد کافی تسلط پیدا کردید. یادگیری نقاشی مثال خیلی خوبیه. بعضی از افراد بعد از کشیدن اولین نقاشی که خوب از آب در بیاد فکر میکنن که هنرمند تمام عیارن و دیگه هر چیزی رو که لازم بوده بدونن رو یاد گرفتن و دیگه این کار براشون ساده است و در بعضی از موارد هم دیده شده که خسته کننده میشه براشون. اما ساده به نظر رسیدن کاری نشانه مهارت تو اون نیست. شما چی کار میکنید تا در این دام نیفتید؟ یک راه خوب برای یادگیری عالی هر چیزی تغییره. فرض کنید که مهارت کافی در طراحی چهره ها رو از روبرو دارید، اما کم کم این کار خسته کننده میشه و حس میکنید دیگه چیزی یاد نمیگیرید. زمانش رسیده که خودتون رو تست کنید. کافیه فقط یک تغییر کوچیک در روال کاری اصلیتون ایجاد بشه. از زاویه کمی متفاوت‌تر یک چهره رو بکشید. سعی کنید کمی سریعتر این کار رو انجام بدید و یا از ابزارهای دیگه‌ای برای نقاشی استفاده بکنید. هر یک از این تغییرات جزئی میتونن به شما کمک بکنن تا فرایند تمرین براتون خسته کننده و تکراری نشه. میتونید نقاط ضعفتون رو پیدا بکنید و با اشتیاق بیشتر یاد بگیرید. 3. ترکیب موضوعات. در سال 2008 گروهی از محققان به موضوع عجیبی در رابطه با یادگیری پی بردند. شما یه موضوع رو با مطالعه چیز دیگه‌ای سریعتر یاد میگیرید. تو این مطالعه محققان از افراد خواستن تا هنرمندان رو بر اساس 6 تا از نقاشی‌هاشون معرفی کنن. نیمی از شرکت کنندگان نقاشی هر هنرمند رو به صورت جداگانه می‌دیدن، اما نصف دیگه‌شون نقاشی‌ها رو به صورت درهم می‌دیدن. به نظرتون کدوم گروه تونستن اطلاعات بیشتری کسب کنن؟ گروهی که نقاشی‌ها رو به صورت درهم دیدن بهتر عمل کردن. میدونید چرا؟ چون درهم آمیختن سبک‌ها و موضوعات مختلف باعث تثبیت اطلاعات بیشتری تو حافظه شما میشه. 4. جویدن آدامس. بعضی برای تازه کردن نفسشون آدامس میجوان و بعضی دیگه هم فقط مزه نعنایی و میوه‌ایش رو دوست دارن. اما میدونید که جویدن آدامس به یادگیری سریعتر کمک میکنه؟ مطالعات نشون داده که جویدن آدامس مزیت‌هایی برای یادگیری داره. افرادی که آدامس میجوند سرحال‌تر هستند و استرس کمتری دارن. اولین بار در سال 2011 طی یک مطالعه افرادی رو در یک محیط پرتنش آزمایش کردند. اتاق‌های نامنظمی که افراد رو توش قرار میدادن باعث ایجاد استرس تو اونها و کاهش بهره‌وری میشد. اما حتی تو این شرایط هم کسایی که آدامس میجویدن تونستن متمرکزتر باشن و هورمون استرس کمتری تولید کنن. به عبارت دیگه جویدن آدامس کمک میکنه آرومتر بمونید و تمرکز بیشتری داشته باشید. اما فقط این نیست. مطالعه دیگه‌ای تو سال 2009 نشون داد که عمل جویدن باعث هوشیاری بیشتر و افزایش توجه شما میشه. در سال 2015 گروه دیگه‌ای بیان کردند که جویدن آدامس کمک میکنه شما در هنگام کار کردن شادتر و با انگیزه تر باشید.
2 تا مطالعه دیگه تو اوایل دهه 2000 نشون داد که طعم‌های مختلف آدامس باعث گیرایی و انعطاف بیشتر مغز میشه. قطعاً 10 مطالعه دیگه در مورد مزایای این عادت ساده وجود داره. جویدن آدامس باعث میشه سریعتر یاد بگیرید، بهتر عمل کنید و بیشتر تمرکز کنید. پس دفعه دیگه قبل از شروع به کار کردن آدامس رو فراموش نکنید. 5. آبرسانی مغز. آیا چیزی به سادگی یه لیوان آب وجود داره که بتونه قدرت مغزتون رو افزایش بده؟ یه مطالعه تو سال 2012 نشون داد که نوشیدن آب در طول آزمون تأثیر زیادی بر نمرات دانش آموزان داره. در واقع دانش آموزانی که در طول امتحان آب می نوشن نمراتشون بهتر شده. یه معدل بالاتر به خاطر چند جرعه آب. نوشیدن آب نه تنها در طول آزمون به شما کمک میکنه، بلکه در هضم اطلاعات جدید، قدرت حافظه و حل مشکلات پیچیده هم به شما کمک میکنه. چرا؟ چون آب عملکرد مغز رو تنظیم میکنه. اما قسمت خوبش اینه که نوشیدن آب به زمان و مکان خاصی نیاز نداره. مثلا فرض کنید روی مبل نشستید و دارید کتاب میخونید. فقط چند دقیقه زمان میبره تا برای خودتون یه فنجون چای درست بکنید. اما این یه فنجون خیلی بیشتر از فقط هیدرات کردن بدنتون فایده داره. حافظه کوتاه مدتتون رو سرعت میبخشه، حافظه بلند مدتتون رو تقویت میکنه و اشتیاق شما رو برای یادگیری چیزای جدید افزایش میده. پس هر وقت تونستید مطالعه کنید، درس بخونید یا حتی پادکست گوش بدید، چیزی برای نوشیدن بردارید. به من اعتماد کنید، مغزتون ازتون تشکر میکنه. 6. ترکیب ابزارها. آیا تو هر بار مطالعه از همون روش‌های قبل استفاده میکنید؟ آیا واقعا برای هر آزمون از فلش کارت و کتاب‌های راهنما استفاده میکنید؟ واقعا اگه اینجوریه که احتمالاً نیاز به روش‌های جدید دارید. در هنگام مطالعه سعی کنید ابزارهای مختلف رو با هم دیگه ترکیب کنید. از فلش کارت استفاده کنید، نمودار بکشید، با صدای بلند اطلاعات بخونید. با ترکیب سبک‌های مختلف با هم دیگه شما بخشای جدیدتری از مغزتون رو فعال می‌کنید. اطلاعات حسی بیشتر ذخیره میشن و مفاهیم رو از دیدگاه‌های مختلف درک می‌کنید. پس هر بار از همون روش‌های قدیمی استفاده نکنید، بلکه با ترکیب چند تا روش اطلاعات بیشتر رو سریعتر یاد بگیرید. 7. تندخوانی. یک فرد معمولی در هر دقیقه میتونه حدود 200 کلمه رو بخونه، یعنی 2 دقیقه برای هر صفحه. آره سریع به نظر میاد، اما اونجور که به نظر میرسه چشمگیر نیست. این همون سرعتی که مردم 100 سال پیش هم برای خوندن ازش استفاده میکردن. اما مشکلی که وجود داره اینه که اطلاعات موجود در جهان هر سال داره 2 برابر میشه. پس راه حل چیه؟ ساده ترین جواب بهترین جوابه. اگه بتونید اطلاعاتتون رو سریعتر جذب کنید، سریعتر یاد میگیرید. در عرض چند هفته میتونید یاد بگیرید که حدود 700 تا 1000 کلمه رو در 1 دقیقه بخونید. قطعاً نمیتونید هر چیزی رو که تو دنیا وجود داره رو بخونید، اما میتونید مقدار قابل توجهی از اونا رو بخونید. 8. کاهش استرس با موسیقی. خیلی از افراد نمیتونن بدون موزیک درس بخونن. این افراد میگن موسیقی به افزایش بهره‌وری اونا کمک میکنه و تمرکزشون رو بالا میبره. اما آیا واقعا موسیقی باعث میشه سریعتر یاد بگیرید؟ مطالعات نشون داده که موزیک باعث میشه ذهنتون بیشتر پذیرای اطلاعات جدید باشه. همچنین با درگیر کردن قسمت‌های مختلف مغز باعث تقویت حافظه میشه. اما بزرگترین مزیت موسیقی معمولاً پنهان میمونه. موسیقی یک آرامش بخش قویه، اضطراب امتحان رو کاهش میده و احساس آرامش بیشتری به شما میده. پس شما میتونید بهتر عمل کنید. به عبارت دیگه موسیقی میتونه حال شما رو بهتر کنه. قدرت درک و تفکر شما رو افزایش میده و به این ترتیب شما میتونید با اعتماد به نفس و بهره‌وری بیشتری کار بکنید. 9. بخش‌های کوچکتری رو مطالعه کنید. چه اتفاقی میفته وقتی همه درساتون رو به صورت یک جا مطالعه میکنید؟ چقدرش رو یادتون میمونه؟ احتمالا خیلی کمتر از چیزی که انتظارش داشتید. مغز انسان برای ذخیره حجم زیادی از اطلاعات به صورت یک جا طراحی نشده. ما هر روز با محرک‌های زیادی روبرو میشیم. هزاران صدای مختلف رو میشنویم و میلیون‌ها اشکال مختلف رو میبینیم. اما حافظه بلند مدت ما خیلی کندتره. به همین دلیل هم تمرین کردن در بخش‌های کوچیک یک راه مؤثر برای یادگیریه. به جای اینکه کل مطالب رو در یک روز تمرین کنید، هر روز چند صفحه بخونید. اگه هر روز زمان کوتاهی برای مطالعه چند صفحه وقت بذارید، میبینید که چقدر راحت‌تر مطالب رو به خاطر میسپارید. 10. راه سخت. وقتی قراره یه چیز جدیدی رو یاد بگیرید، احتمالاً به دنبال میانبرم میگردید. هر کسی دوست داره سریع‌ترین و آسان‌ترین راه به خاطر سپردن هر چیزی رو یاد بگیره. اما حقیقت اینه که انتخاب راه سخت در بلند مدت کارآمدتر خواهد بود.
از مطالب نوت برداری کنید. این کار خیلی کنتر و سخت‌تر از تایپ کردن ها، اما نوشتن باعث ثبت شدن مطالب تو مغزتون میشه. شاید به نظرتون وقت تلف کردن باشه، چون باید یادداشت‌هاتون رو دوباره تایپ کنید تا به درک مورد نظر برسید. منظورم اینه که میانبر همیشه به یادگیری سریع شما کمک نمی‌کنه، بلکه معمولاً چالش برانگیزترین راه‌ها و مؤثرترین اوناست.